فصل دوم، دقلباب روح. او گفت مشکلاتی که من تجربه کردم براش تازگی نداره. خودش رنج‌ها کشیده تا نظم فراتر تجرید رو بفهمه. و اگر کمک نوال الیاس نبود، اون هم مثل حامی خودش شده بود. همش عمل و تفاهم کمتر. برای اینکه موضوع صحبت رو عوض کنم، پرسیدم نوال الیاس چطوری بود؟ جواب داد اون کاملا با پیروانش تفاوت داشت. سرخ پوست بود. پوستی کاملا تیره داشت و قوی هیکل بود. سیمایی خشن داشت. دهانی بزرگ، بینی درشت، چشمان سیاه کوچک، موهای پرپشت سیاه بدون تارهای سفید. کوچکتر از نوال خولیان بود و دستها و پاهای بزرگی داشت. بسیار فروتن و خردمند بود و اصلا شوخی نداشت. در مقایسه با حامی من اون کودن بود. همواره در خودش فرو رفته بود و درباره پرسش‌ها تعمق می‌کرد. نوال خولیان به شوخی میگفت که استادش از خرد خروار بهره میگیره. پشت سرش اون رو نوال سنگین خروار مینامید. هیچ وقت دلیلی برای شوخی‌هاش نمیدیدم. نوال الیاس برای من مثل نسیمی روح افزا بود. اون با حوصله همه چیزو برام شرح میداد، درست همونطور که من برات وصف میکنم، ولی شاید چیزهای دیگه‌ای هم به اون اضافه میکرد. نمیخوام دلسوزی بنامم، بلکه بیشتر همدردی بود. سالکان قادر به دلسوزی نیستند چون دیگه برای خودشون هم تأسف نمیخورن. بدون نیروی محرک دلسوزی به حال خود، ترحم بی‌معنیه. پرسیدم دون خوان میخوای بگی که یک سالک فقط برای خودشه؟ گفت به طریقی بله. همه چیز برای سالک با خودش شروع میشه و پایان پیدا میکنه، ولی تماس با تجرید اون رو وادار میکنه تا بر خود بزرگ بینی خودش غلبه کنه. اون وقت وجود مجرد و غیر شخصی میشه. نوال الیاس حس میکرد که ما از لحاظ زندگی و شخصیت کاملا شبیه همدیگه ایم. به همین علت وظیفه خودش میدونست که به من کمک کنه. من احساس نمی کنم که چنین شباهت هایی با تو داشته باشم. به همین دلیل فکر می کنم همونطور مراعات تو رو می کنم که نوال خولیان مراعات من رو می کرد. دون خوان گفت که در اولین روز ورودش به خانه حامی و برای آغاز دوره کارآموزی خودش، نوال الیاس اون رو زیر بال و پر خودش گرفته و از همون اول بی توجه به این امر که دون خوان قادر به فهم مطلب هست یا نیست، براش توضیح داده که آموزش به چه چیزی مربوط میشه. اصرار اون در این که دون خوان رو کمک کنه اینقدر شدید بوده که عملاً اون رو مثل یک اسیری نگه داشته بوده و به این طریق اون رو از حملات سخت و نامطبوع نوال خولیان در امان نگه می‌داشته. دون خوان ادامه داد: اوایل عادت داشتم همیشه در خانه نوال الیاس باشم. اونجا رو دوست داشتم. در خانه حامیم چشم به راه و مراقب بودم. ترس داشتم از اینکه دیگه با من چی کار خواهد کرد. ولی در خانه نوال الیاس احساس راحتی و اطمینان می‌کردم. حامی من رو بیرحمانه تحت فشار می‌ذاشت. نمی‌فهمیدم چرا اون من رو این چنین سخت تحت فشار می‌ذاره. فکر می‌کردم که این مرد کاملا دیوانه است. دون خوان گفت که نوال الیاس سرخپوستی از اهالی اوآخاکا اگه درست بگم بوده. ناوالی به نام روسندو به اون آموزش داده بوده که اهل همون ناحیه بوده. دون خوان از نوال الیاس به عنوان مردی بسیار محافظه‌کار یاد می‌کرد که تنهایی رو دوست داشت. در این حال به درمانگری و ساحری نه فقط در اوآخاکا بلکه در تمام ناحیه جنوب مکزیک شهرت داشت. با این حال علیرغم شغل و شهرت خودش در انزوای مطلق و در آن سوی سرزمین در شمال مکزیک میزیست. دون خوان حرفش رو قطع کرد. ابروهاش رو بالا انداخت و با نگاهی پرسشگر به من خیره شد. بعد گفت: هر بار که فکر میکنم باید سوال کنی، این کار رو نمی کنی. یقین دارم شنیدی که گفتم نوال الیاس ساحری مشهور بود و هر روز با مردم جنوب مکزیک سر و کار داشت و همزمان هم زاهدی در شمال مکزیک بود. این مطلب کنجکاوی تو رو تحریک نمی‌کنه؟ بیش از حد احساس حماقت کردم. گفتم که وقتی اون این وقایع رو تعریف می‌کرد، این فکر به ذهنم رسیده که نوال الیاس باید مشکلات زیادی داشته باشه. دون خوان خندید. بعد از اینکه سوال رو در دهانم گذاشت، از اون پرسیدم چطور برای نوال الیاس امکان داشته که همزمان در 2 محل مختلف باشه. اون گفت: رؤیا دیدن هواپیمای جت ساحرانه. نوال الیاس رؤیابین بود، در حالی که
حامی من کمین کننده و شکارچی بود. اون قادر بود اون چیزی رو که ساحران به عنوان کالبد رؤیا یا دیگری میشناسند بیافرینه و نمودار کنه و در نتیجه میتونست همزمان در دو محل باشه. با کالبد رؤیای خودش در مقام ساحر به کارهاش میرسید و با وجود طبیعیش زاهد بود. در کمال حیرت متوجه شدم میتونم این موضوع رو که ناول الیاس قادر بود تصویری جامد و سه‌بعدی از خودش رو ظاهر کنه بی چون و چرا بپذیرم، در حالی که وصف هسته‌های تجریبی رو به هیچ قیمتی نمیتونم بفهمم. دون خوان گفت که من تجسم زندگی دوگانه ناول الیاس رو به این علت میتونم بپذیرم که روح در حال ساختن تطبیق نهایی در تواناییم به منظور آگاهیه و من به دلیل ابهام بیانش بارانی از اعتراضات رو بر سرش ریختم. پاسخ داد مبهم نیست، بیان واقعیته. ممکنه بگی که برای چنین لحظه‌ای واقعیتی نفهمیدنیه، ولی این لحظه عوض میشه. قبل از اینکه بتونم پاسخی بدم اون شروع به صحبت درباره ناول الیاس کرد. گفت که ناول الیاس ذهنی بسیار کنجکاو داشت و به خوبی میتونست با دستاش کار کنه. در سفرهای خودش به منزله رؤیابین اشیای زیادی میدید که نقش اونها رو در چوب یا چدن کپی میکرد. دون خوان به من یقین داد که بعضی از این مدل‌ها زیبایی دلپسند و گیرایی داشتند. پرسیدم اصل اونها چه نوع اشیایی بود؟ گفت دونستنش سخته. باید متوجه باشی که چون ناول الیاس سرخپوست بود، درست مثل حیوانی وحشی که در پی شکاری برای غذاست به سفرهای رؤیا میرفت. یک حیوان هرگز در جایی که اثری از فعالیت انسان‌ها دیده بشه خودش رو نشون نمیده. فقط وقتی میاد که کسی در اطراف نیست. میشه گفت که ناول الیاس به عنوان رؤیابینی منزوی وقتی که کسی در اطراف نبود به ملاقات آشغالدان ابدیت میرفت و آنچه در اونجا میدید کپی میکرد. ولی هرگز نمیدونست این اشیا به درد چه کاری میخورن یا از کجا اومدن. دوباره به هیچ زحمتی هرچه رو گفته بود پذیرفتم. این اندیشه به نظرم چندان بعید نیومد. میخواستم حرفی مطابق با اون بگم که با اشاره ابروهاش حرفمو قطع کرد. بعد به حرفای خودش درباره ناول الیاس ادامه داد و گفت ملاقات با اون برای من بزرگترین لذت بود و همزمان نیز سرچشمه احساس گناه‌های عجیب و غریب. در اونجا تا سرحد مرگ بی‌حوصله و دلتنگ می‌شدم. نه برای اینکه ناول الیاس کسل کننده بود، بلکه چون ناول خولیان در خراب کردن زندگی افراد نظیر نداشت. گفتم فکر می‌کردم که در خانه ناول الیاس احساس آسودگی و اطمینان می‌کردی. جواب داد بله. و همین امر علت اصلی احساس گناه و مشکلات خیالی من بود. درست مثل تو با کمال میل خودم رو آزار میدادم. اوایل فکر میکردم که در مصاحبت ناول الیاس به آرامش دست پیدا کردم، ولی بعدها که ناول خولیان رو بهتر شناختم مسیر اون رو ترجیح دادم. برام نقل کرد که خانه ناول الیاس ایوان سقفداری در جلو داشت که وسایل آهنگری و میز نجاری و ابزارش رو در اونجا گذاشته بود. خونه خشتی و سقف اون سفالی بود. این خونه متشکل از یک اتاق بزرگ بود که کف اون گلی بود و ناول در اونجا با 5 زن بیننده زندگی میکرد که واقعا زنانش بودند. همینطور 5 مرد از ساحر بینندگان گروهش هم در خونه‌های کوچیکی که در اطراف خونه ناول بود زندگی میکردند. همه سرخپوستانی از قسمت‌های مختلف سرزمین بودند که به شمال مکزیک مهاجرت کرده بودند. دون خوان گفت ناول الیاس احترام خاصی برای انرژی جنسی قائل بود. باور داشت که این انرژی رو به ما دادند تا هنگام رؤیا دیدن از اون استفاده کنیم. باور داشت رؤیا دیدن منسوخ شده چون میتونه تعادل ناپایدار قوای ذهنی مردمان مستعد رو به هم بزنه. من رؤیا دیدن رو همونطور به تو یاد دادم که اون به من یاد داده بود. اون به من آموخته بود که ضمن رؤیا دیدن پیوندگاه بسیار آهسته و طبیعی حرکت میکنه. تعادل قوای دماغی چیز مهمی نیست به جز تمرکز پیوندگاه در نقطه‌ای که ما به اون عادت داریم. اگر رویاها سبب حرکت پیوندگاه بشن، رؤیا دیدن حرکت طبیعی اون رو کنترل میکنه و رؤیا دیدن نیز به انرژی جنسی نیاز داره.
و اگر گاهی اوقات انرژی جنسی در عوض اون که در رویا دیدن به کار گرفته بشه بیهوده در سکس مصرف شده باشه، نتیجه اون مصیبت باره. اون وقت رویابین به طور نامنظم پیوندگاه و حرکت داده و عقلش رو از دست میده. چون فکر کردم که موضوع رویا دیدن منظور اصلی مکالمه ما نیست، پرسیدم دون خوان از چی حرف میزنی؟ گفت تو یک رویابینی. اگر مراقب انرژی جنسی خودت نباشی ممکنه از اندیشه نامعقول جابجایی پیوندگاهت استفاده کنی. لحظه قبل واکنش خودت تو رو گیج کرد. خب پیوندگاه تقریباً به طور نامنظم حرکت میکنه چون انرژی جنسی تو متعادل نیست. اشاره احمقانه و نامناسب درباره زندگی جنسی مردان بالغ کردم. اون توضیح داد این انرژی جنسی ماست که بر رؤیا دیدن حکومت میکنه. نوال الیاس به من یاد داد و من به تو یاد دادم که تو یا با این انرژی عشق بازی میکنی و یا رؤیا میبینی. چاره دیگه‌ای وجود نداره. اینها رو به این دلیل ذکر میکنم که تو مشکلات زیادی برای جابجایی پیوندگاهت به منظور فهمیدن آخرین موضوع یعنی تجرید داری. برای من هم همین اتفاق افتاده. فقط بعد از اینکه انرژی جنسی من از دست این دنیا آزاد شد همه چیز به هم دیگه پیوست. این قانون رؤیا بینانه. کمین کنندگان و شکارچیان برعکس هستند. میشه گفت که حامی من عیاشی تمام عیار بود، چه در مقام آدمی معمولی و چه در مقام نوال. انگار دون خوان در شرف آشکار کردن اعمال حامی خودش بود ولی ظاهراً فکرش رو عوض کرد. سر رو تکون داد و گفت که من برای چنین آشکارسازی های خیلی خشک هستم. اصرار نکردم. اون گفت که نوال الیاس دارای متانتی بود که فقط رؤیا بینان پس از مبارزاتی تصور ناپذیر با خود اون رو کسب میکنن. اون از متانت خودش برای این وظیفه خطیر که پاسخ به پرسش‌های دون خوان باشه سود جست. دون خوان ادامه داد نوال الیاس برام توضیح داد که مشکلات من در فهم روح همون مشکلات اون بوده. فکر میکرد که دو موضوع متفاوت وجود داره. یک بار ضرورت فهم غیر مستقیم این مطلب که روح چیه و یک بار دیگه ضرورت فهم مستقیم اون. مشکل تو موضوع اوله. همین که فهمیدی روح چیه، دومین موضوع خود به خود حل میشه و برعکس. اگر روح با تو حرف بزنه، از واژه‌های بی صدا استفاده میکنه و بیدرنگ میفهمی که روح چیه. اون گفت نوال الیاس عقیده داشت که مشکل بیمیلی ما در پذیرش این اندیشه است که معرفت میتونه بدون آنکه با کلمات توضیح داده بشه وجود داشته باشه. گفتم ولی پذیرش این مطلب برای من سخت نیست. گفت پذیرش این قضیه به سادگی گفتن اون نیست. نوال الیاس عادت داشت که به من بگه کل بشریت از تجرید دور شده. هرچند زمانی ما بسیار نزدیک به اون بودیم. شاید نیروی تحمل ما بوده. بعد واقعی روی داد و ما رو از تجرید دور کرد. حالا دیگه نمیتونیم به طرف اون برگردیم. نوال الیاس گفت سالها طول میکشه تا کارآموزی بتونه به طرف تجرید برگرده. یعنی به سمت شناختی که معرفت و زبان میتونن مستقل از همدیگه وجود داشته باشن. دون خوان تکرار کرد که معمای مشکل ما در بازگشت به تجرید عدم قبول ما از پذیرش این امره که میتونیم بدون کلمات یا حتی تفکر چیزی رو بدونیم. چیزی نمونده بود اعتراض کنم و بگم مزخرف میگه که حس کردم دارم چیزی رو از دست میدم و نکته‌ای که اون بازگو میکنه برام از اهمیت زیادی برخوردار خواهد بود. اون واقعا سعی داشت چیزی رو به من بگه که یا من نمیتونستم اون رو بفهمم و یا اینکه مطلب به طور کامل گفته نمیشد. به آرومی تکرار کرد معرفت و زبان منفک از هم دیگن و چیزی نمونده بود که بگم میدونم. انگار به راستی اون رو میدونستم ولی به موقع جلوی خودم رو گرفتم. اون ادامه داد به تو گفتم که حرف زدن درباره روح ناممکنه چون روح فقط میتونه تجربه بشه. ساحران وقتی که میگن روح چیزیه که نمیشه دید و نه احساس کرد سعی دارن تا این حالت رو تشریح کنن. اما روح اینجاست و همواره بر فراز ما در نوسانه. گاهی به سراغ بعضی از ما آدم ها میاد ولی اغلب اوقات تمایلی به این کار نداره. من سکوت کردم و اون به توصیفش ادامه داد. گفت که روح در بعضی مواقع مثل حیوانی وحشی رفتار میکنه.
خودش رو تا لحظه‌ای که چیزی اون رو بفریبه و به جلو بکشه دور نگه می‌داره. بعد روح خودش رو نمایان می‌کنه. اعتراض کردم و گفتم که اگر روح موجود و ظهوری نیست، اگر هیچ ماهیتی نداره، پس چطور میشه اون رو فریفت؟ دون خوان گفت مشکل تو اینه که فقط به برداشتی که تو از تجرید داری فکر میکنی. برای مثال ماهیت درونی انسانها یا اصلی اساسی برای تو تجریده. یا شاید چیزی که کمی مبهمه، مثل شخصیت، اراده، شجاعت، شأن، شرافت. البته میشه روح رو با تمام این اصطلاحات وصف کرد و همینه که چنین گیج میکنه. همه اینها هست و هیچ کدوم از اونها نیست. اون اضافه کرد آنچه من تجریدات میدانم یا ضد تمام اعمالی است که به فکرم میرسد و یا چیزهایی است که وجود خارجی ندارد. بعد گفت در حالی که برای ساحر تجرید چیزی است که در زندگی بشر هیچ همتایی ندارد. فریاد زدم که ولی این که همونه، نمیبینی که ما هر دو درباره یه مطلب حرف میزنیم؟ تأکید کرد نه، نمیزنیم. برای ساحر روح امری مجرده، چون اون رو بدون کلمات و حتی بدون تفکر میدونه. مجرده چون ساحر نمیتونه روح رو مجسم کنه، ولی بدون داشتن ناچیزترین فرصت یا آرزو برای فهم روح اون رو لمس میکنه، اون رو میشناسه، با اشاره اون رو فرا میخونه، میفریبه، صمیمی میشه و اون رو با اعمالش ابراز میکنه. با ناامیدی سر تکون دادم. تفاوتی نمیدیدم. اون گفت ریشه تصور غلط تو اینه که من از واژه تجرید برای وصف روح استفاده کردم. برای تو تجریدات کلماتیه که خصایص مکاشفه رو وصف میکنه. مثلا کلمه روح که دلیل یا تجربه عملی رو شرح نمیده. و البته برای تو مصرف دیگه‌ای به جز قلقلک خیالاتت نداره. قلقلک خیالت. از دست دون خوان عصبانی بودم. اون رو کله شق نامیدم و اون به من خندید و توصیه کرد اگر درباره موضوع معرفتی که مستقل از زبان فکر کنم، بدون اون که در مورد فهمیدن اون نگرانی به خودم راه بدم، شاید اون وقت قضیه برام روشن بشه. گفت به این چیزها فکر کن. برای تو ملاقات با من مهم نبود. روزی که تو رو دیدم با تجرید مواجه شدی. ولی چون نمیتونی دربارش حرف بزنی به اون توجه نکردی. ساحران با تجرید بدون آنکه دربارش فکر کنن یا اون رو لمس کنن یا حضورش رو احساس کنن مواجه میشن. ساکت موندم چون حوصله جر و بحث با اون رو نداشتم. گاهی اوقات اون رو مطلقاً یه دنده و لجباز میافتم ولی به نظر رسید که دون خوان به شدت لذت میبره. آخرین اغوای ناوال خولیان. حیات خلوتی که پشت خونه دون خوان بود سرد و ساکت مثل حجره صومعه بود. در اونجا ردیفی از درختان سیب قرار داشت که نزدیک به همدیگه کاشته شده بودند تا ظاهراً حرارت هوا رو تنظیم و از نفوذ سر و صدا جلوگیری کنه. در اولین ملاقاتم در خانه اون انتقاد کرده بودم که درختان سیب رو خیلی نزدیک به همدیگه کاشتن. اگه من بودم با فاصله بیشتری اونا رو میکاشتم. پاسخ داد که این درختها به اون تعلق ندارند، آزادن و درخت سالکان مستقلی هستند که به گروه سالکان اون پیوستند و توضیح من که در مورد درختان معمولی درسته در این مورد صحت نداره. پاسخ اون بسیار استعاره‌ای به نظرم رسید. بعد از اون نمیدونستم منظور دون خوان از آنچه که میگه به صورت لغویه یا نه. من و دون خوان روی صندلی‌های حصیری و دسته‌دار در مقابل درخت‌های سیب نشسته بودیم. تمام درخت‌ها میوه داشتن. گفتم که نه تنها منظره زیبایی بلکه فریبندم هست چون به هر حال فصل سیب گذشته. اون گفت این درختان داستان دلانگیزی دارن. همونطور که میدونی اینها سالکانی از گروه من هستند. اونها الان میوه دارن چون اعضای گروه من در مقابل این درختان از سفر نهایی ما صحبت و احساسات خودشون رو بیان کردن.
حالا درختان میدونن که وقتی ما سفر نهایی خودمون رو شروع کنیم اونها همراهیمون خواهند کرد. با حیرت به اون چشم دوخته بودم. توضیح داد نمیتونم درخت‌ها رو اینجا بذارم. اونها هم سالکن. سرنوشت خودشون رو با گروه ناوال یکی کردن. میدونن چه احساسی نسبت به اونها دارم. پیوندگاه درختان خیلی پایین و در پوسته درخشان اونها جای داره و این مسئله به درختان اجازه میده که احساسات ما رو بشناسن. برای مثال احساسی که در خلال صحبت کردن از سفر نهایی من داریم. ساکت موندم. چون نمیخواستم در این باره حرف بزنم. دون خوان به صحبت ادامه داد و غمگینی رو برطرف کرد. گفت دومین هسته تجریدی داستان‌های ساحری دق‌الباب روح نام داره. اولین هسته مظاهر روح، بنایی که قصد میسازه و در برابر ساحران قرار میده و بعد از اونها دعوت میکنه تا وارد بشن. نخستین هسته همونطور که ساحران اون رو میبینن بنای قصده. دق‌الباب روح همون بناست ولی به صورتی که نوآموزی میبینه. نوآموزی که از اون دعوت شده یا بهتر بگم مجبور شده تا پای به درون بگذاره. دومین هسته تجریدی هم برای خودش داستانی داره. این داستان نقل میکنه که چطور روح بعد از اون که خودش رو بر مردی که از اون صحبت خواهم کرد آشکار ساخت و پاسخی دریافت نکرد دامی برای اون گذاشت. این کار آخرین عذر بود، نه برای اون که مرد چیز خاصی بود، بلکه زنجیره فهم ناپذیر وقایعی که روح ایجاد کرد مرد رو در لحظه‌ای که روح در رو زد آماده کرده بود. بدیهیه که مرد نفهمید روح چه چیزهایی رو بر اون مکشوف میسازه. در واقع با آنچه که مرد میدونست و بود مغایرت داشت. مرد بیدرنگ امتناع کرد. در اون شرایط نامطمئن کاری با روح نداشت. اون گرفتار چنین چیزهای نامعقول و مزخرفی نخواهد شد. ظاهراً بهتر میدونست. نتیجه اون بهتی مطلق بود. میشه گفت داستان ابلهانه‌ایه و اینکه آنچه به تو دادم مثل پستانکی برای تغذیه کسانی که در سکوت تجرید احساس ناراحتی میکنن. لحظه‌ای من رو به دقت نگاه کرد و بعد خندید. با لحنی سرزنش‌آمیز گفت تو کلمات رو دوست داری. تنها تصور معرفت خاموشه که تو رو میترسونه، ولی داستان‌ها هر قدر هم احمقانه باشن تو رو راضی میکنن و به تو احساس اطمینان میدن. چنان موذیانه خندید که بی اراده به خنده افتادم. بعد به یادم آورد که من گزارش مفصل اون رو درباره اولین باری که روح در زده بود شنیدم. لحظه‌ای متوجه نشدم از چی حرف میزنه. توضیح داد نه تنها حامی من با من برخورد کرد که گلوله خورده و در حال مرگ بودم، بلکه روح هم من رو همون روز پیدا کرد و در من رو کوبید. حامی من عقیده داشت که او در اونجا بود تا به عنوان معبر روح خدمت کنه. بدون مداخله روح ملاقات با حامیم بیهوده بود. دون خوان گفت ناوال وقتی میتونه معبری باشه که روح رضایت خودش رو برای اینکه مورد استفاده قرار بگیره به طریقی نامحسوس یا با دستوری مستقیم آشکار کنه. به همین دلیل ناوال نمیتونه کار آموزش رو با اراده خودش یا داوری خودش انتخاب کنه. اگر آمادگی روح در اثر نشانه نیک ظاهر بشه، دیگه ناوال از هیچ زحمتی دریغ نمیورزه تا روح رو راضی کنه. اون ادامه داد پس از یک عمر تمرین ساحران به ویژه ناوال‌ها میدونند که روح از اونها دعوت میکنه تا به داخل بنایی وارد بشن که در مقابل اونها برافراشته یا نه. اصلاح کنم. پس از یک عمر تمرین ساحران به ویژه ناوال‌ها میدونند که روح از اونها دعوت میکنه تا به داخل بنایی وارد شن که در مقابل اونها برافراشته یا نه. اونها یاد گرفتن تا پیوند خودشون رو با قصد نظم بدن. به همین دلیل همواره از پیش آگاهن و میدونن که روح برای اونها چی در آستین داره. دون خوان گفت که پیشرفت در طریقت ساحران به طور کلی روندی مشکله که منظور اون منظم کردن پیونده. پیوند آدم معمولی با قصد عملاً از بین رفته و ساحران با پیوندی دست به کار میشن که بی مصرفه چون خود به خود واکنش نشون نمیده.
تأکید کرد که برای احیای این پیوند ساحران به عزمی دقیق، راسخ و جسور، به حالتی ذهنی که قصد نرمش ناپذیر نامیده میشه نیاز دارند. مشکل ترین قسمت دوره کارآموزی ساحری پذیرش این واقعیته که فقط ناوال میتونه این قصد نرمش ناپذیر رو ارائه بده. بحث کردم که من مشکلی در اون نمیبینم. توضیح داد کارآموز باید به شدت تلاش کنه تا پیوند خودش رو با روح روشن و احیا کنه. اگر پیوند احیا شد اون دیگه کارآموز نیست، ولی تا اون موقع برای ادامه کار نیاز به عزمی راسخ و جسور داره که البته فاقد اونه. پس اجازه میده که ناوال این عزم رو میسر کنه و برای این کار باید دست از فردیت خودش برداره. این مشکل ترین قسمته. اون من رو به یاد موضوعی انداخت که بارها برام تعریف کرده بود. هیچ کس داوطلب ورود به دنیای ساحری نمیشه، چون داوطلبان همیشه هدفی معین دارن و این هدف دست برداشتن از فردیت رو برای اونها مشکل میکنه. اگر دنیای ساحری از داوطلبان عقاید و اعمالی مخالف هدف اونها بخواد، اونها به سادگی هر گونه دگرگونی رو رد میکنن. دون خوان ادامه داد احیای پیوند کارآموز بزرگترین مبارزه طلبی و فریبنده ترین کار ناوال و همینطور یکی از بزرگترین دردسرهای اونه. البته نقشه های روح از بسیار ساده گرفته تا بیش از حد پیچیده و در هم وابسته به ویژگی های شخصیتی شاگرد. دون خوان منو مطمئن کرد که دوران آموزشم حتی اگر من نظر دیگه‌ای داشته باشم برای اون مثل دوران آموزش خودش برای حامیش چندان پرزحمت نبوده. اضافه کرد که من تزکیه نفس ناچیزی دارم که همین هم براش خیلی مفید بوده، در حالی که اون در اون زمان هیچ تزکیه نفسی نداشت. حامی اون هم به نوبه خودش بسیار کمتر داشت. اون ادامه داد تفاوت در مظاهر روح تشخیص داده میشه. در بعضی از موارد اصلا قابل توجه نیست و در مورد من دستوراتی بودن. من تیر خورده بودم. خون از سوراخ سینم میریخت. حامی میبایست سریع و مطمئن دست به کار بشه. درست همونطور که حامی اون اقدام کرده بود. ساحران میدونن که هرچه دستور مشکل تر باشه شاگرد پیچیده تره. دون خوان توضیح داد که یکی از سودمندترین جنبه‌های معاشرت با دو ناوال این بود که میتونست همون داستان‌ها رو از دو دیدگاه متفاوت بشنوه. برای مثال داستان ناوال الیاس و مظاهر روح از دیدگاه کارآموز داستان حامی اون درباره دق‌الباب روح بوده. اون گفت آنچه به حامی من مربوط میشد خیلی سخت بود. بعد زد زیر خنده و ادامه داد وقتی که 24 سال داشت روح نه فقط در اون رو زد بلکه تقریباً در هم شکست. گفت که این داستان در واقع سالها پیش هنگامی که اون حامی جوان خوش‌قیافه‌ای از خانواده خوب در مکزیکو بود شروع شده. اون ثروتمند، تحصیل کرده و جذاب بود و شخصیتی بسیار جاذب داشت. زنها در نگاه اول فریفتش می شدن ولی اون موقع هم نامنظم و سهلنگار بود و در مورد آنچه به اون بیدرنگ لذت نمیداد مسامحه می کرد. دون خوان گفت که با طرز شخصیت و پرورش اون که تنها پسر بیوه‌ای ثروتمند بوده که همراه با 4 خواهر خودش اون رو می پرستیدند و لوس می کردند فقط به یک شیوه می تونست رفتار کنه. در هر کار ناشایستی که به فکرش می رسید افراط می کرد. حتی دوستان افراطکارش اون رو آدمی غیر اخلاقی می دونستند که مرتکب تمام کارهایی میشه که دنیا اون رو از لحاظ اخلاقی غلط می دونه. با گذشت زمان این زیاده روی اون رو ضعیف و مبتلا به مرض سل، مهلکترین مرض اون زمان کرد. ولی این بیماری در عوض اینکه اون رو مهار کنه، شرایط ایجاد کرد که بیش از هر زمان دیگه‌ای اون رو شهوتران کرد. از اونجا که اون ذره خویشتن‌داری نمیشناخت، کاملا خودش رو به دست الواتی سپرد و بیماری شدت پیدا کرد تا اینکه امیدی نبود. این ضرب المثل در مورد حامی دون خوان مصداق داشت. بدبختی‌ها به تنهایی نمیان. در حالی که سلامتی اون در خطر بود، مادرش، تنها کسی که منبع حمایت اون و تنها کسی که اون رو منع می‌کرد بود، مرد. مادر براش میراث هنگفتی گذاشت که برای تمام عمرش کفایت می‌کرد ولی انقدر بی‌مبالات بود که ظرف چند ماه تا یک شاهی آخر رو از دست داد.
بدون شغل یا صنعتی که به اون متکی باشه میبایست برای معاش خودش گدایی کنه. بدون پول دیگه دوستانی نداشت و حتی زنانی که دوستش داشتند از اون دور شدن. برای اولین بار در زندگی با واقعیتی تلخ مواجه شد. با توجه به بیماری اون میبایست عمرش به پایان رسیده باشه، ولی اون مقاومت میکرد. تصمیم گرفت برای معاش روزانه خودش کار کنه. به هر حال عادت خوشگذرانی اون تغییر که پیدا نمیکرد و اون رو وادار کرد در تنها مکانی که احساس راحتی میکرد کار پیدا کنه، در تئاتر. صلاحیت اون برای این شغل در این نکته بود که اون مقلد متولد شده و قسمت اعظم زندگیش رو در مصاحبت هنرپیشه‌های زیبا به سر برده بود. اون با گروه تئاتری به شهرستانی به دور از دایره آشنای دوستان و آشنایان خودش رفت و بازیگری بس ماهر شد. قهرمانی مسلول که در نمایش‌های مذهبی و اخلاقی بازی می‌کرد. دون خوان این طنز عجیب رو که همیشه زندگی حامیش رو مشخص کرده بود شرح داد. اون هرزه‌ای کامل و به خاطر این هرزگی‌ها در حال مرگ بود و نقش قدیسین و عرفا رو بازی می‌کرد. حتی در خلال هفته مراسم مذهبی نقش عیسی مسیح رو در تعزیه مصلوب شدن اون بازی کرد. سلامتی اون تا سفری که گروه تئاتر در ایالت‌های شمال مکزیک کرد دوام آورد. بعد 2 واقعه در شهر دورانگو اتفاق افتاد. زندگیش به پایان رسید و روح بر در کوفت. هر دو، مرگ او و دق‌الباب روح، همزمان در روز روشن و در میان بوته‌ها به سراغش اومدند. مرگ اون رو به هنگام اغفال زنی گیر انداخت. اون خیلی ضعیف بود و در اون روز بیش از حد خودش رو خسته کرده بود. زن جوان که زنده دل، قوی و دیوانه‌وار از خود بی خود بود، قول داده بود که با اون باشه و با این کار اون رو وادار کرده بود تا به محلی پرت که کیلومترها دور از آبادی بود برن. در اونجا زن ساعتها با اون مبارزه کرده بود. وقتی که عاقبت تسلیم شد، مرد به کلی خسته و کوفته بود و چنان به شدت سرفه می‌کرد که نفسش به سختی در می‌آمد. در آخرین یورش شهوانی درد سوزانی در شانش احساس کرد. حس کرد که سینه‌اش شکافته میشه و سرفه‌های سخت بی اراده اون رو به عق زدن وامی داره. ولی میل شهوانی باعث شد که تسلیم نشه تا مرگ به شکل خونریزی به سراغش اومد. اون وقت روح تجسم یافته در سرخپوستی که برای کمک به اون اومد پای به صحنه گذاشت. قبلا متوجه شده بود که سرخپوست اون 2 نفر رو تعقیب میکنه، ولی چنان سرگرم اغفال اون زن بود که به اون اهمیتی نداده بود. مثل رویا دختر رو دید که نمی ترسید و آرامش خودش رو از دست نداده بود. آرام و بی‌اعتنا لباسش رو پوشید و سریع مثل خرگوشی که از دست سگی فرار میکنه رفت. سرخپوست رو هم دید که دوید و سعی کرد اون رو بلند کنه. شنید که کلمات احمقانه‌ای میگه. شنید که چطور به روح تعهد میده و کلماتی فهم ناپذیر به زبانی بیگانه زمزمه میکنه. بعد سرخپوست به سرعت عمل کرد. پشت اون ایستاد و ضربه شدیدی به پشت اون وارد کرد. مرد در حال مرگ با منطق خودش اینطور نتیجه گرفت که سرخپوست یا سعی داره خون اون رو بند بیاره یا اون رو به قتل برسونه. وقتی که سرخپوست پیاپی به اون ضربه وارد آورد، مرد متقاعد شد که سرخپوست همسر یا معشوق اون زنه و میخواد اون رو بکشه. با این حال وقتی که برق شدید چشمان اون رو دید، طور دیگه ای فکر کرد. فهمید که سرخپوست دیوانه است و با زن ارتباطی نداره. با باقی مانده آگاهی خودش توجهش رو به زمزمه مرد معطوف کرد. اون چه میگفت این بود که قدرت انسان بی حسابه. مرگ وجود داره چون ما از لحظه تولد قصد اون رو کردیم. قصد مردن میتونه به تأخیر بیفته اگر ما پیوندگاه رو واداریم تا محل خودش رو عوض کنه. حالا میدونست که سرخپوست به کلی دیوانه است. وضعیت اون، مردن در دستهای سرخپوستی دیوانه که چیزهای نامفهوم زمزمه میکرد، چنان تماشایی بود که عهد کرد تا پایان تلخ عمر خودش یک مقلد بمونه و به خودش قول داد که از خونریزی یا ضربه های اون نمیره، بلکه از فرط خنده بمیره و اونقدر خندید تا مرد. دون خوان گفت طبیعیه که حامی اون نمیتونست کارهای سرخپوست رو جدی بگیره. هیچ کس نمیتونه چنین شخصی رو جدی
بپنداره، به ویژه کارآموز آینده که گمان نمی‌رفت خواستار وظیفه ساحری باشه. دون خوان گفت بارها برام نقل کرده که وظیفه ساحری چیه. اون گفت اگر دیدگاه روح رو بر من آشکار کنه مرتکب عمل گستاخانه‌ای نشده. این وظیفه متشکل از روشن کردن پیوندمون با روحه. بنایی که قصد در مقابلمون برپا میکنه محل تطهیریه که ما در اون روش‌های مشخصی پیدا نمی‌کنیم تا پیوندمون رو واضح کنیم، بلکه معرفت خاموشه که عمل وضوح در اون انجام میگیره. بدون معرفت خاموش هیچ روندی برگزار نمیشه و تنها چیزی که به دست خواهیم آورد احساس مبهمی مبنی بر اینکه یه چیزی کم داریم. اون توضیح داد وقایعی که ساحران به دلیل معرفت خاموش خودشون حل و فصل میکنن انقدر ساده و چنان مجرده که مدتها پیش ساحران تصمیم گرفتن فقط با مفاهیم نمادین از این رویدادها حرف بزنن. مثالهای اون مظاهر و دق‌الباب روحه. دون خوان گفت که برای مثال از دیدگاه ساحر شرح وقایعی که در نخستین ملاقات بین ناوال و شاگرد آینده روی میده مطلقاً در نیافتنیه. بی‌معنی اگر بگیم که ناوال در اثر فضیلت یک عمر تجربه خودش چیزی رو که نمیتونیم تصور کنیم، یعنی دومین دقت منظور افزایش آگاهی که در اثر آموزش و تربیت ساحری کسب کرده. حالا در ادامه میگه که بی‌معنی اگر بگیم که ناوال در اثر فضیلت یک عمر تجربه خودش چیزی رو که نمیتونیم تصور کنیم، یعنی دومین دقت رو بر تماسی نامرئی با امر مجرد و وصف ناپذیری متمرکز کرده. او این کار رو میکنه تا پیوند نامرئی شخصی دیگر رو با امر مجرد وصف ناپذیر شدت بده و روشن کنه. خاطر نشان کرد که موانع طبیعی باعث شده تا دریچه معرفت خاموش بر ما به ویژه بر هر شخصی مسدود بمونه و رسوخ ناپذیرترین مانع من از خود راضی بودنه که به اون لباس مبدل استقلال رو پوشوندم. تقاضا کردم مثالی عینی برام بزنه. به یادش آوردم که یه بار به من هشدار داد و گفته بود حقه محبوب لفاظی انتقادی عمومی رو برمیانگیزه که تمام مثالهای عینی هم نمیتونه اون رو به اثبات برسونه. دون خوان منو نگاه کرد و نگاهش درخشید. گفت در گذشته به تو از گیاهان اقتدار میدادم. ابتدا با سرسختی یقین داشتی که چیزی جز توهم نمیبینی. بعد میخواستی اونها توهمات خاصی باشن. هنوز به یاد میارم که شوخی میکردم و به تو میخندیدم چون با اصرار از تجربیات توهمزای آموزشی حرف میزدی. اون گفت که نیاز من برای به اثبات رسوندن استقلال خیالیم من رو به جایی رسوند که نتونم بپذیرم آنچه به من میگه واقعا اتفاق میفته. هرچند در نهان میدونستم که همینطوره. میدونستم که با وجود اثر محدود گیاهان اقتدار اونها رو به کار میبره تا با حرکت دادن پیوندگاه هم از محل عادی خودش وادارم کنه که خیلی کم یا موقتاً به حالت ابر آگاهی برم. اون ادامه داد تو با استفاده از مانع استقلال خود از اون سد گذشتی. همون مانع امروز هم کار میکنه و به همین علت هنوز احساس ترس مبهمی داری، هرچند که چندان شدید نیست. بحث در اینه که چطور میخوای برآیندهات رو چنان مرتب کنی که تجربیات کنونیت با تدابیر از خود راضی بودن تو مطابقت کنه. باید اقرار میکردم که اگه میخواستم استقلال خودم را حفظ کنم اصلا نباید به تجربیاتم فکر میکردم. دون خوان طوری از ته دل خندید که چیزی نمونده بود از روی صندلی حصیری بیفته زمین. بلند شد و در اطراف قدم زد تا نفسی تازه کنه. دوباره نشست و خودش رو جمع جور کرد. صندلی رو عقب داد و پاشو روی پای دیگه انداخت. اون گفت که ما به منزله یک آدم معمولی نمیدونیم و هرگز هم نخواهیم دونست که چیزی کاملا حقیقی و وظیفه‌ای، یعنی پیوند ما با قصد وجود داشته که ذهنیت موروثی رو در مورد سرنوشت به ما داده.
مدعی بود در خلال زندگی فعالمون هرگز فرصت پیدا نمی کنیم تا بیشتر به ذهنیت خودمون فکر کنیم، چون از عهد دقیانوس لالایی وقایع روزانه ما رو در یک چرت فرو برده. فقط وقتی که زندگیمون گذشته ذهنیت موروثی ما با سرنوشت رنگ دیگه‌ای به خودش میگیره. وادارمون میکنه تا از بین مه امور روزانه ببینیم. بدبختانه این بیداری همواره دست در دست کمبود انرژی ناشی از کهولت همراهه و ما دیگه نیرویی برای ترک ذهنیت و تبدیل کردن اون به کشفی عملی و مثبت نداریم. دیگه چیزی جز ترسی مبهم و خرمانند، دلتنگی برای چیزی وصف ناپذیر و خشم در این مورد که اهمال کردیم بر جا نمیمونه. اون گفت من شعر رو به دلایل گوناگونی دوست دارم. یکی از دلایل اینه که خلق و خوی سالک رو میگیرن و وصف میکنن، چیزی که به وصف در نمیاد. اقرار کرد که شاعرها با ذکاوت خودشون از پیوند ما با روح آگاهن. البته از این امر به صورت شهودی آگاهی دارن، نه به طریق سنجیده و عملی ساحران. اون ادامه داد شاعرها هیچ دانش دست اولی درباره روح ندارن. به همین دلیل اشعار اونها با هسته حقیقی اشارات برای روح برخورد نمیکنه، هرچند درست به نزدیکی اون میخوره. یکی از کتاب‌های شعر من رو از روی صندلی که کنارش بود برداشت. مجموعی از اشعار خوان رامون خیمنس بود. کتاب رو باز کرد، جایی رو که اون نشانه‌ای گذاشته بود گشود، به دستم داد و اشاره کرد بخونم. حالا ادامه شعریه که کاستاندا میخونه. این منم که امشب در اتاقم پرسه میزنم، یا گدایی است که شبانگاه میان باغم کنکاش میکند. به اطراف مینگرم و در میابم که همه چیز یکسان است و با این حال نیست. پنجره باز بود، این خواب نبود، باغ سبز کم رنگ نبود، آسمان روشن و آبی بود، حال ابری بادی است و باغ هم تاریک و دلتنگ است. فکر میکنم موهایم سیاه بود، سپید پوشیده بودم، حال مویم سپید است و سیاه پوشیدم. این مشی من است، این صدا که در درونم تنین میافکند. هنوز آهنگ صدایی را دارد که داشتم. من خودم هستم یا گدایی که شبانگاه در باغم پرسه میزند. به اطراف مینگرم. هوا ابری و بادی است. باغ تاریک و دلتنگ است. می آیم و می روم. حقیقت ندارد که فقط خوابم برده بود. موهایم سپید است و همه چیز یکسان است و با این حال همان نیست. یک بار دیگر شعر را در دلم خواندم و حالت بیخبری و حیرت شاعر را دریافتم. از دون خوان پرسیدم که آیا او نیز چنین احساسی دارد. او گفت فکر می کنم که شاعر فشار کهولت و دلواپسی را حس کرده و چنین شناختی ارائه داده. ولی این تنها قسمتی از مطلب است. قسمت دیگر که بیشتر برایم جالب است شاعر است. هرچند هرگز پیوندگاه خود را حرکت نداده، با فراست دریافته که چیزی در خطر است. با اطمینانی بیش از حد کشف کرده عامل بینامی که به دلیل سادگی آن ترسناک است، سرنوشت ما را رقم می‌زند.